core give and take of the JCPOA no longer suits Iran, no longer suits the other countries. Restoring it in its old format was already an impossibility a year ago. Today, it's even more difficult because the general geopolitical situations have changed. You don't have a unified P5+1. The US and Russia and China are not on the same side of this. So this will actually have to move towards a direct negotiations between the United States and Iran. And I would argue that if you want a deal that lasts longer, it actually has to be a bigger deal, not a smaller deal. برجام از اون زمانی که تنظیم شده بود در درون خودش مرگش قابل پیش بینی بود، به خاطر اینکه موازنه توش وجود نداشت. امروز طبیعی است که اون موضوع رو نه امریکایی‌ها پیگیری میکنند و نه ایران. این تحریم ها تأثیر خودش رو در اقتصاد جامعه ایرانی و در ادراک نسل جدید به نوعی به جا گذاشته. The American business community had no gains from the JCPOA. And as a result, when Trump was pulling out, the American business community, again with the exception of Boeing, did not put forward any resistance. If you have a larger deal that also entails primary sanctions relief, you will change the landscape in Washington in terms of do you want to keep this deal or not. من فکر میکنم مهمترین چالش ایران و امریکا غنیسازی هسته‌ای نیست. امریکایی‌ها عموما قابلیت ژئوپلیتیکی ایران رو نفی میکنن. بعد از جنگ غزه یک فضای جدیدی در سیاست‌های ایران و امریکا ایجاد میشه، اما یه معامله بزرگ امروز در دسترس نیست. نه تنها زمینش در ایران وجود نداره، امریکایی ها هم نه جمهوری خواه و نه دموکرات ها، به ویژه دموکرات ها تمایل چندانی ندارن. هر سلام دارم خدمتتون جناب دکتر متقی، جناب دکتر پارسی، ممنون که این فرصت رو در اختیار ما گذاشتین. مطلع هستید که در مورد رویداد 7 اکتبر و بعد از اون بالاخره تحلیل‌های متفاوتی شد. همین تحلیل‌های متفاوت کنشگری‌های متفاوتی رو بالخصوص در مورد ایران طلب می‌کردن. به صورت مشخص یه دیدگاه که شاید خیلی بین سیاستگزاران ایرانی هم حامی و طرفدار داره و بعضی از صاحب نظران حوزه روابط بین الملل این بود که اتفاق و رویداد 7 اکتبر در واقع عکس‌العمل بخشی از منطقه خاورمیانه بود به معاملات و توافقاتی که حول محور آمریکا، اسرائیل و کشورهای عربی با محوریت عربستان داشت شکل می گرفت. یه بخشی از بالاخره فضای خاورمیانه شاید با محوریت ایران بیرون می افتادن، چه از مناسبات جدید منطقه، چه احتمالاً اهمیتشون در فضای بین المللی کاهش پیدا میکرد و این باعث شد که یه رویدادی اتفاق بیفته و محور ایران یا سیاستگزاران ایرانی علاقه‌مند بودن که بعد از این ماجرا با یه نوع تقابل و مقاومت نظامی امنیتی در منطقه تلاش بکنن که تعادل جدیدی در منطقه ایجاد بکنن و در ذهنیت سیاستگزار ایرانی چنین رویدادی به معنای نزدیک شدن به یک نظم جدید در منطقه، اهمیت پیدا کردن مجدد جایگاه ایران نزد قدرت‌های بزرگ و احتمالاً اثرگذاری در اون معاملات و گفتگو و مذاکراتی که توی اون صحنه در جریان بوده و خواهد بود. یه دیدگاه انتقادی هم نسبت به این موضوع کلی که البته خب خیلی تنوع‌های زیادی هم داره، به صورت کلی دسته دیدگاه دیگه هم معتقد بودن که این اتفاق 7 اکتبر در واقع ماجرایی شده که باعث شد که اون بخش سیاسی رادیکال در اسرائیل بتونه حیات سیاسی خودش رو ادامه بده، بهانه‌ای برای ادامه فعالیت‌هاش تو منطقه، افزایش تنش‌ها پیدا بکنه و در نهایت خروج آمریکا از منطقه که به خاطر رقابت استراتژیکش با چین باید خیلی زودتر اتفاق میافتاد و به تعویق بندازه و این در نهایت به ضرر منافع ملی ایران خواهد بود. ما توی این گفتگو علاقه دارم که اول بتونیم یه ارزیابی داشته باشیم که بین این دوتا تحلیل، بین این دوتا سویه کلی تحلیل
کجا باید قرار بگیریم تو پرسش اول و بعد پله پله بیایم جلو ببینیم که چه انتظاراتی از ایران میشه داشت، چه سناریوهایی پیش روی منطقه هست و در چه سناریوهایی احتمالا منافع ایران بهتر فراهم میشه یا نه. جناب متقی، اگر موافقین با همین سوال اول، شما فکر میکنید که ما از واقعه 7 اکتبر به بعد چه تحلیلی باید داشته باشیم و کدوم یکی از این دو سویه کلی احتمالاً با منافع ملی ایران همراستاتر؟ بسم الله الرحمن الرحیم. اول عرض سلام دارم خدمت شما آقای دکتر تریتا پارسی، فردی که برای جامعه علمی و دانشگاهی ایرانی شناخته شده است و مقالاتش سالهاست که در فضای رسانه ایران بر ترتیب قابل توجه و از این جهت به نظر من بسیار خوب هست که امروز ما مباحث اون رو با هم دیگه تبادل میکنیم. مسئله اولیه و اصلی که وجود داره اینه که موازنه قدرت برای مدت‌های مدید در خاورمیانه به هم خورده. ما یک بحث جدی که داریم اینه که چرا جنگ‌ها شکل می‌گیرند. رویکرد موازنه قدرت بهتر میتونه پاسخگو باشه. در فضای منطقه‌ای ایران تونست اثرگذاری تاکتیکی و راهبردی رو به جا بگذاره. هیلاری کلینتون وزیر خارجه امریکا یه اشتباه راهبردی کرد و اون این بود که سیاست موازنه نرم و در ارتباط با ایران به کار گرفت و داعش رو فعال کرد. فعالیت داعش در منطقه منجر به تحرک بیشتر ایران شد. داعش بازیگری بود که میتونست نظم رو به هم بزنه ولی نمیتونست قدرتی رو مستقر بکنه. در نتیجه ایران تحرکش بسیار بالا بود. گروه‌های متحد ایران تونستند نقش موثری ایجاد کنند و ایران اعتبار راهبردی پیدا کرد. یه بحث بسیار اساسی که وجود داره مسئله اعتباره. شما کی اعتبار رو به دست میاری؟ زمانی که یک تهدید مشترک به وجود میاد و ایران تونست این ذهنیت رو شکل بده که در فضای امنیت منطقه‌ای میتونه و میخواد حافظ ثبات، صلح و دولت سازی باشه. طبیعی است که در این فضا ایران به تنهایی نمیتونست کاری بکنه. چرا؟ چون عربستان، ترکیه، امریکا، اتحادیه اروپا یه ائتلافی رو ایجاد کرده بودند. هنر ایران این بود که از حوزه سلف هلپ عبور کرد و وارد کوالیشن شد. یعنی ائتلافش رو با روسیه باز تولید کرد و از اون مقطع زمانی تونست موازنه رو به گونه مؤثرتری در خاورمیانه تغییر بده. طبیعی است که ایران در سالهای گذشته تبدیل به یک بازیگر منطقه‌ای مؤثر شده و نکته بعدی این هستش که ادراک ایران از راهبرد آفشور بالانسینگ ایالات متحده دقیق نبودش. به چه معنی؟ راهبرد آفشور بالانسینگ یعنی موازنه فراساحلی، یعنی اینکه امریکایی ها در سند امنیت ملی باراک اوباما، ترامپ و بایدن با اینکه به 2 حزب مختلف و 3 مشرب سیاسی مختلف تعلق دارند، در هر 3 مورد شاهد این هستیم که راهبرد امنیت منطقه امریکا مبتنی بر آفشور بالانسینگ. آفشور بالانسینگ یعنی موازنه فراساحلی.
موازنه فراساحلی یعنی اینکه امریکا خودش درگیر نخواهد شد و سعی میکنه موازنه رو شکل بده. به چه معنی ادراک ایران غلط بود؟ ادراک ایران این گونه غلط بود که فکر میکرد اگر این فضای مقاومت گسترش پیدا بکنه و این گسترش فضای مقاومت منجر به انفعال آمریکا میشه، در حالی که آفشور بالانسینگ یک سیاست قدرت مؤثره. خود امریکایی‌ها میگن نیابتی های ایران، ولی خود امریکا مرکز اصلی جنگ های نیابتی هستش. شما از زمانی که شولتز وزیر خارجه امریکا بود و اون رویکرد لو اینتنسیو وار رو، جنگ کم شدت رو به کار گرفت، از اون مقطع زمانی که جنگ ایران و عراق در جریان بود و حتی در دوره ریگان بحث مربوط به مکفارلند پیش اومد، تمامش نشون میده که امریکایی ها در یک مقاطع تاریخی سیاستشون و رویکردشون مبتنی بر موازنه بوده. کلاً امریکایی ها تمایلی ندارند که درگیر جنگ بشن، اون هم جنگ منطقه‌ای در خلیج فارس. ادراک ما از این جهت اشتباه بود، عرصه تصمیم گیری، که فکر میکرد سیاست امریکا ماهیت پسیو داره و فعال نیستش، یک نوع انفعال درش وجود داره. در مورد بعد 7 اکتبر چی میتونیم بگیم؟ به صورت خلاصه دیدگاه شما اینه که ما الان بعد از واقعه 7 اکتبر و به هم ریختن اون نظمی که به نظر میرسید بر منطقه من میخوام اینو بگم، وقتی که موازنه تغییر پیدا کنه، حادثه 7 اکتبر اجتناب ناپذیره. بله. یعنی اجتناب ناپذیری حادثه 7 اکتبر رو شما داشته باشید، اجتناب ناپذیری سیاست‌های موشکی به نوع انصارالله رو داشته باشید. یعنی بحثا پالیسی نیستش، بحثای به قول معروف موازنه قدرت. این بالانس آف پاور ایجاب میکنه که بازیگر نوظهور بتونه بخشی از اون اهدافش رو و منافعش رو و سیاستهاش رو بتونه پیگیری بکنه. یعنی از نظر شما در هر صورت ضرورت داره برای ایران و شریکاش در منطقه که نسبت به اون عدم تعادل وضعیت خودشون رو بهبود بدن، توی این موازنه که عمدتاً نظامی و امنیتی هست جایگاه خودشون رو تلاش بکنن پیدا بکنن. این در مجموع برای امنیت ملی ایران بهتره. یه بحث دترمینیستیه. بله. بحث دترمینیستی اینه که وقتی که قدرت شکل گرفت، سیاست‌ها و الگوهای رفتاری هم دگرگون میشه. نکته بعدی این که ایران جهتگیریش، اورینتیشن منطقه ایران معطوف به حفظ وضع موجود نیست. یعنی استاتیوسکو پالیسی رو در پیش نمیگیره. طبیعی است که همه انقلاب ها میخواند یه تغییراتی در فضای منطقه‌ای به وجود بیاد و ایران این سیاست رو شکل داد. امریکا هم زمانی که انقلاب امریکا شکل گرفت در قرن 19، امریکا مرکز جنبش‌های حمایت از جنبش‌های آزادی بخش بود. ولی نکته‌ای که وجود داره اینه که امریکا بعد از موج دوم انقلاب صنعتی 1880 تولید ناخالص داخلیش رسید به 35% اقتصاد جهانی و یک فرایند متوازن رو بین سیاست منطقیش، سیاست بین المللش و اقتصادش
در پیش گرفت. در این شرایط تونست پیروز جنگ جهانی اول بشه. در این شرایط تونست که در سال 1898 در دوره ریاست جمهوری مکنلی بر اسپانیا غلبه بکنه و تمامی متصرفات اسپانیا رو به دست بیاره و موازنه جدیدی رو شکل بده، موازنه‌ای که زیرساختش مبتنی بر قدرت دریایی آلفرد ماهان بود، اما تحققش مبتنی بر قدرت اقتصادی، موج دوم انقلاب صنعتی یعنی موتورهای درونسوز و از همه مهمتر یک نوع جهش تکنولوژیک و اقتصادی که امریکا و حتی آلمان پیدا کرد. سلام دوستان، ما سال گذشته همین موقع ها بود که فکر کردیم که احتمالاً کار آزاد تمومه، چون هزینه استودیو داشت، هزینه اجارش به شدت افزایش پیدا میکرد. ولی خب ما این مشکل رو با شما در میان گذاشتیم. حدود 70 نفر از مخاطبان برنامه ها در کنار ما قرار گرفتن، با حمایت های ماهیانه کمک کردن. ما فعالیت های آزاد رو ادامه دادیم. توی این یک سال هم تولیداتمون افزایش پیدا کرد، هم تلاش کردیم کیفیت اونها رو ارتقا بدیم. اما شهریور امسال هم باز همون مشکل سال گذشته رو داریم. امسال هم حدود 50% هزینه اجاره استودیو افزایش پیدا میکنه. ما اقتصاد و درآمد این مجموعه رو از طریق بازدیدها و درآمد یوتیوب و حمایت‌های شما میگردونیم. درآمدهای یوتیوب صرف هزینه‌های جاری میشن و حمایت‌های شما صرف اجاره استودیو. این کار گرچه به لحاظ اقتصادی دست مجموعه ما رو خیلی میبنده، مدیریتش رو سخت میکنه، ولی ما فکر میکنیم این هم کمک میکنه که ما بیشتر به دغدغه‌های مخاطبانمون توجه بکنیم و البته با استقلال بیشتری به فعالیت‌هامون ادامه بدیم. امسال هم اگر حدود 40 نفر از مخاطبان برنامه‌ها در قالب حمایت‌های ارزی و ریالی در کنار ما قرار بگیرن، این افزایش هزینه ناگهانی رو ما پشت سر خواهیم گذاشت و باز هم میتونیم به تولیدات گفتگوها ادامه بدیم. متشکرم از شما. ما تو این مرحله تحلیل نظر جناب آقای پارسی رو هم بپرسیم. شما به نظرتون از نظر آقای متقی این وضعیت منطقه‌ای در واقع تلاش ایران برای بازیابی بازدارندگی خودش در شرایط جدید امری اجتناب ناپذیره و البته لازمه. شما چطور این موضوع رو تحلیل می‌فرمایید؟ میکروفونتون بسته است جناب پارسی. درود بر شما، درود بر همه بینندگان گرامی. خیلی خوشحالم که در خدمت شما باشم و در خدمت آقای دکتر متقی. از صحبت‌هایشون خیلی لذت بردم و امیدوارم که یه گفتگوی خیلی خوبی الان اینجا داشته باشیم. می‌خواستم از قبلم از بینندگان معذرت خواهی کنم، چون من متاسفانه فکر می‌کنم مجبور شدم خیلی واژه‌های انگلیسی به کار ببرم. شاید بعضی از پاسخام کاملا به زبان انگلیسی بدم. به نظر من وضعیت منطقه، اول شروع کنیم با پوزیشن خود امریکا. دو تا اتفاق الان افتاده که در سمت مختلف الان میره. اولا در امریکا این ببخشید بهتر اینو من به انگلیسی بگم. بله کاملا به انگلیسی بگم، پارسی مشکلی وجود نداره. There's two contradictory developments on the American side that has happened as a result of the latest developments in the region, including October 7th. You have, on the one hand, a very clear trend in which the population of the United States increasingly wants to leave the Middle East militarily. There is no appetite for additional military engagements in the region. And there is appetite for the United States to truly withdraw from the region, whether it adopts a position of offshore balancing or a position of more pure restraint. It can be determined later on. But there is a push, not just from Democrats or independents, you can even see that even more clearly at times amongst Republicans. The counter development, however, is when you have eruptions of violence that has taken place. First, of course, in Ukraine, but also then in the region because of October 7th. This has a reflexive reaction in the American elite, who on the first hand largely don't want to leave the Middle East to begin with. They're stuck in inertia. They have a perspective in which they think
the United States has to dominate every corner of the world. Otherwise, there will be chaos. So when you have eruptions of violence and war, whether it is in Ukraine, in Europe, or in the Middle East, in their view, it justifies their perspective that it is the absence of American domination that has led to a scenario in which this violence has occurred. And it reinforces their demand and their push, their insistence that the United States cannot withdraw from the Middle East. The United States cannot reduce its support for NATO. And I think we saw that very clearly during the DNC convention of the last week. The language that was used by the Democrats was an effort to reclaim American patriotism and reclaim America's, they won't call it hegemonic position, they call it leadership in the world and the necessity of the United States leading. So on the one hand, you have an elite that is more entrenched in staying in the Middle East, dominating the Middle East, and at the same time, an American population that when it sees these developments actually becomes more convinced that the United States needs to withdraw from the region. This is then creating tremendous tensions between the populace and the foreign policy establishment in the United States. And those type of tensions give space for people like Trump and anti-establishment politicians to rise. And it will be very interesting to see what will happen in the elections in the United States, because at least based on what we heard from the convention, the platform of the Democrats increasingly now seems to be to go back to the previous posture of the United States in which it does continue to sustain a degree of hegemony, not only in the Middle East, but beyond that as well. خب از نظر شما تحولات منطقه که اتفاق افتاد، تنش‌هایی که بعد از 7 اکتبر شکل گرفت، آیا اونطوری که خیلی از سیاستگزاران داخل ایران تلقی میکنن این باعث میشه که ایران فرصتی برای ایجاد موازنه جدید در منطقه پیدا بکنه، یا این باعث خواهد شد که طرف اسرائیلی از تنش استفاده بکنه و با همکاری و پیوند استراتژیکش با آمریکا اتفاقاً منافع ملی ایران رو بیشتر تحت فشار قرار بده؟ شما بین این دوگانه چه انتخابی میکنه؟ So it's unclear exactly what direction will go. What we can say is that the new situation gives opportunities for both sides, for those who want to see a withdrawal from the region and those who want to see this lead to the type of a situation that the United States would get dragged into another war. So from the Israeli perspective, as you have pointed out, clearly the interest is to make sure that the United States not only recommits to the region, but commits even more than it has done before and provides the Israelis with a military cover in the region that enables it to enjoy a balance of power in the region that its own power could not justify. And it wants to use the United States as a shield to be able to achieve that. It is now, in my view, closer to achieving that than it has been in the last 15, 20 years. Because we have now a situation in which we have seen that when push comes to shove, an American president moves very, very closely to the idea of intervening militarily on behalf of Israel. We saw that in what happened in April. We saw that also now with the movement of troops, etc., to the region. On the other hand, you can also say that we are closer than ever before to actually break the balance between the populace and the American elite, in which the populace and their demands for an actual withdrawal from the region may actually win out, because it may prove to be a politically very disadvantageous position for the DNC to take in the upcoming elections. So rather than saying that the situation has moved in the favor of one side or the other, I would say that the situation has moved in favor of a final decision on which direction to go, in which the previous status quo, in which there was the competition between the two, no longer can be sustained. Something has to break. There has to be a choice between either side of those. And I would point, although I think everyone knows that I've not been in any way, shape, or form a fan of Donald Trump. I fought Trump on many different issues, from the Muslim ban to his withdrawal from the JCPOA. But it is interesting to see that some of the thinking on the Republican side right now is more in favor of an actual
avoidance of further military engagements in the region. And with that, whatever consequences come, if they need to be tougher on Israel than what the Democrats are, I think that's something that they may do. Not necessarily the Republican establishment, but the type of republicanism that Trump currently is representing. صورتبندی آقای پارسی تو بخش اولین بود که جمعیت در آمریکا دیگه تمایلی به مداخلات نظامی آمریکا نداره به خاطر شکستش، اما اون استبلیشمنت در حوزه روابط خارجی همچنان گمان میکنه بی‌نظمی‌ها در جهان ناشی از عدم مداخله آمریکاست. و از طرف دیگه در خصوص تحولات منطقه هم اشاره کردن که هم برای احتمالاً اسرائیل در صورتی که آمریکا تصمیم بگیره که در صورت افزایش تنش‌ها کنارش قرار بگیرن یه پوینتی برای اسرائیل، و هم از طرف دیگه شاید به شکل عجیبی توسط جمهوری خواهان نمایندگی ترامپ اون ساید عدم مشارکت در جنگ ها پیش گرفته بشه و اینجوری برای سمت مقابل یه فرصتی به وجود بیاد. من میخوام به صورت دقیق از شما بپرسم که به نظر شما با این معادلاتی که در منطقه وجود داره بین دو گرایش یه نوع ایجاد بازدارندگی قاطع در منطقه برای اینکه بالاخره زمینه‌ای بشه برای نظم جدید و یه مقدار حالا اصطلاحاً در داخل کشور صبر استراتژیک برای اینکه ایران بتونه روندهای دموکراتیک خصوصاً در نسبت‌های با قدرت‌های بزرگ برای محدود کردن و کانتین کردن نتانیاهو، شما به نظرتون کدوم مسیر عاقلانه‌تره، مفیدتره و یا اینکه فکر می‌کنید باید ترکیبی از این اتفاق بیفته؟ نگاه کنید، واقعیت این هستش که ساخت قدرت در امریکا هیچگاه موضوع جنگ رو از دسترس خودش خارج نکرده. جنگ و میلیتاریسم یکی از واقعیت‌های سیاست اقتصادی و اقتصاد سیاسی امریکاست. دولت‌ها ممکنه مواضع متفاوتی رو اتخاذ بکنند، اما اون دیپ استیت و استبلیشمنت رویکردهاش معطوف به این خواهد بود که جنگ ها منجر به رونق اقتصاد میشه، جنگ ها منجر به این میشه که اراده امریکا رو برای نقشیابی جهانی افزایش بده و جنگ ها منجر به این میشه که سایر بازیگران در وضعیت فرسایش قرار بگیرن. این یک موضوع بسیار جدی است. قدرت خودت و فرسایش دیگران. به همین دلیله که سیاست‌های امریکایی معطوف به جنگ‌های نیابتی شده. به همین دلیله که امریکا در طی 11 ماه گذشته بیش از 35 میلیارد دلار تسلیحات به اسرائیلی‌ها اعطا کرده. تمام این موارد نشون میده که ساخت قدرت و تفکر قدرت راهبردی آمریکا، نه آن چیزی که گاورمنتش بحث میکنه، نه آن چیزی که به نوعی رئیس جمهور یا وزیر امور خارجه سیاست اعلامیشونه، سیاست عملیشون که مبتنی بر اون رئال پالیتیکه، بخش عمدش مربوط به معادله جنگ و این معادله جنگ به معنای تغییر در شکلبندی های ژئوپلیتیکی جهان و منطقه. در یه دوره تاریخی بوش دچار یک نوع اشتباه تاکتیکی شد و دو نوع عملیات نظامی رو در عراق و افغانستان به کار گرفت. هم هزینه نظامی داد و هم هزینه انسانی. حرف ترامپ رو در هلوش 52 ماه پیش که یک سفری به عراق داشت رو به یاد دارید. گفت وقتی که من به عنوان رئیس جمهور امریکا وارد بغداد شدم، احساس کردم که دارم همانند یه دزد وارد یک منطقه میشم. چرا؟ چون بغداد همه چراغ‌هاشو خاموش کرده بود.
جمهوری‌خواها و دموکرات‌ها به این جمع‌بندی رسیدن که امریکا اون نقش تهاجمی مبتنی بر کنش عملیاتیش رو باید تغییر بده. برژنسکی یک کتابی داره که در فارسی هم اعتبار زیادی داشت و مورد مراجعه دانشجوها قرار گرفت با عنوان The Choice. بحث اصلیش دامینیشن بود یا لیدرشپ. مسئله‌ای که وجود داره این هستش که امریکای بعد از جورج بوش پسر وارد این شد که در معرکه بحران‌های منطقه‌ای از سیاست لیدرشپ استفاده کنه. سیاست لیدرشپ هم هزینه‌هاش کمتره، هم میتونه امریکا نقش موازنه دهنده ایفا کنه. شما در نظر بگیرید یه طنز ایرانی مطرح شده بود، این بود که در طی این 45 سال گذشته 100 کشور جهان دنبال این بودن که رابطه ایران و امریکا رو به نوعی در یک وضعیت مصالحه قرار بدند. در این فضای بحران منطقه‌ای خاورمیانه امریکا اومد فضای ایران و اسرائیل رو در وضعیت کنترل بحران قرار داد. پس وقتی که امریکا میخواد مدیریت و کنترل بحران را انجام بده، این مدیریت و کنترل بحران به معنای این نیست که یه داور سوت میزنه براش فرقی نمیکنه که کدوم تیم برنده بشه. بس اصلیش اینه که اون فیفا مرجع قدرتشه. نه، ایالات متحده نمیتونه بی‌طرف باشه. خب این الزامات سیاستیش برای ایران چیه توی مسئله منطقه؟ یعنی ایران باید به سمت با اتکا به قدرت خودش و همپیمانان خودش در سطح نظامی و امنیتی اون بازدارندگی خودشو در حد اعلا تثبیت بکنه، یا نه با این به قول شما بازیگر برون منطقه‌ای یه نوعی از روابط رو شکل بده و بتونه تو اون سطح منافع خودشو تثبیت بکنه؟ نگاه کنید، سیاست امریکا این هستش که هیچ کشوری بازدارندگی نداشته باشه. اینو داشته باشه. حتی اتحاد شوروی ساختار دو قطبی رو امریکایی ها اون پروژه جنگ ستارگان یا ابتکار دفاع استراتژیک SDI رو به این خاطر هزینه کردن که اتحاد شوروی قدرت بازدارندگیش در ارتباط با حوزه سلاح‌های هسته‌ای از بین بره. پس یکی از بحثایی که امریکایی‌ها دارند این هستش که انگارشون تحقق هژمونی امریکایی زمانی حاصل میشه که هیچ کشوری قدرت بازدارنده نداشته باشه. درست شد؟ و ایران این قابلیت رو در سالهای گذشته به دست آورده. حالا نکته‌ای که وجود داره این هستش که امریکا از چه سیاستی حمایت میکنه. امریکا نقش یک پلیس موازنه دهنده رو داره، ولی موازنه در تفکر رئالیستی امریکایی یعنی برتری متحدین نیابتی امریکا در مقیاس متحدین نیابتی ایران. سوالی که وجود داره اینه که آیا در این 11 ماه گذشته ایران تونست 35 میلیارد دلار به متحدین خودش تسلیحات بده؟ ایران تونست یک شبکه رسانه‌ای ایجاد بکنه؟ ایران تونست از یک نوع حقانیت گروه‌های فلسطینی در نهادهای بین المللی حمایت بکنه؟ همه اینا بحث معادله قدرت و موازنه رو به وجود میاره. بنابراین امریکایی ها مطلوب ترین وضعیت براشون این هستش که اسرائیل یک بازیگر به قول معروف جنگ میلیتانت در محیط منطقه‌ای و رویکردش مبتنی بر مقابله آن چیزی که
امریکایی ها باش مخالفند، خط مقدم نبردش رو اسرائیلی ها دارن و او باش می جنگه. خب طبیعی است که امریکایی ها از این سیاست حمایت بکنن و به هر میزان که اسرائیل خشونت رو بیشتر بکنه امریکایی ها مانعی ایجاد نکردن. حتی این بحث وجود داره که ممکنه اون خشونتی که در رابطه با نوار غزه در پیش گرفته شد در آینده در رابطه با جنوب لبنان هم در پیش گرفته بشه. اینها مبتنی بر چیه؟ مبتنی بر اون سیاست نتانیاهو هستش که تئوری 8 پا رو مطرح کرد. سیاست نتانیاهو این بود که ما اگر پاهای ایران رو بزنیم خود به خود ایران قدرتش و سیاستش و توانمندی تاکتیکیش کاهش پیدا میکنه. بسیار خوب. بنابراین بحث اصلی من اینه که روی کرده اسرائیل جدا از راهبرد رئال پالیتیک امریکا تلقی قابل تحلیل نمیشه. نیستش. جناب پارسی، این فضای بحثی که آقای متقی تشریح کردن شما چطور ارزیابی میکنین؟ اگر باهاش موافق هستید، از نظر شما ایران چه نوعی از عمل، چه در فضای نظامی و چه در فضای دیپلماتیک میتونه انجام بده برای اینکه منافع خودش رو چه در سطح منطقه و چه در سطح بین المللی بتونه تضمین بکنه؟ جایگاه عملکرد نظامی ایران و همپیمانانش چیه؟ اساسا موافق هستید با توجه به اینکه احتمال افزایش تنش وجود داره؟ و اگر فکر میکنید که دیپلماسی اینجا کمک کننده خواهد بود، با حمایت یک پارچه و بدون تغییر آمریکا از اسرائیل توی این پرونده چند ماهه ما چی کار میتونیم بکنیم؟ آیا امیدی برای تغییر وجود داره حداقل از نظر ارتباط آمریکا و اسرائیل؟ Thank you. I find a lot of what Dr. Motai said to be quite accurate, and much that I would agree with. I would differ, however, a little bit on a very crucial point. The analysis he presents is rather categorical in the sense that there is really no daylight between Israel and the United States, that at the end of the day, the US historically has pursued a policy in which total domination has never been something that he has been able or willing to deviate from. I think there's truth to that in the sense that historically, we certainly have seen the United States pursue policies of this kind. I think, however, we're entering a new geopolitical era in which the unipolar context that allow the United States, that enable the United States to pursue such policies, no longer is present. The United States does not have the power to be able to sustain such policies today. And as a result, even if the analysis may be correct in terms that that is the desire, the capacity to pursue that desire does not exist and is not likely to exist in the future either. In fact, it's likely to become even weaker. This is crucial because if one accepts the analysis that was presented, it leaves Iran with only a few options, which is essentially to gradually weaken the United States to the point in which its efforts to dominate will be defeated, but most likely militarily. That is not, I think, a particularly attractive option for Iran at the end of the day. That would be an extremely costly and bloody endeavor with a very, very difficult outcome to predict. And it puts Iran in a situation in which, as I think you pointed out in your question, it eliminates the possibility of any other option, an option that actually may exist. And this is where I think I would differ, because I do believe that as much as this description is quite accurate for the past, I think we have seen clear signs that there are a lot of nuances and a lot of differences. And I go back to what I said earlier on.
20 years ago, 25 years ago, the American public was strongly in favor of these type of policies. We saw the tremendous amount of support that the American public gave, for instance, for the invasion of Iraq. Now, of course, that changed, but at the time, this was very, very strongly supported. You had American presidents after American presidents openly arguing in favor of the United States, leading the world through military domination. The word peace, I can tell you, I was here in the 2000s when the Iraq War was taking place. The word peace had essentially become an ugly word in Washington. People avoided using it. We're now in a completely opposite type of a situation. We have now seen several American presidents being elected precisely because they positioned themselves against that type of a policy. Now, they may have still pursued it, unfortunately, but to win elections, they had to position themselves as opposed to it. You have Barack Obama running on a platform of no more stupid wars. You had Trump defeating all of the other Republican primary candidates precisely because he took such a strong anti-Iraq war and anti-war position. You saw Hillary Clinton, to a large extent, being defeated precisely because she associated herself so strongly, not just with Iraq, but also with Syria and Libya. And these cost them tremendously in the polls. And the foreign policy establishment in Washington remains, in my view, rather clueless as to how it ended up becoming so out of sync with the American public. Now, you can only be out of sync with the American public for so long. At some point, political realities will catch up. And as a result, I do believe that there is a likelihood of a shift in the American policy on these issues, despite the fact that I agree with Dr. Motari that it wasn't the case before. But I think in the future there will be, but not because the United States is defeated militarily, but rather because the American public really puts forward very strong political objections and boundaries to that. And let me give you another example. As much as the United States has been in support of Ukraine in the Russian invasion of Ukraine, from the very beginning, President Biden made clear there would be no American troops on the ground. That was a red line for him. That was not said simply because he wanted to avoid a military confrontation with Russia. That was said because it was a clear recognition on his end that if American body bags come home from Ukraine, support for the war efforts in Ukraine amongst the American public would collapse very quickly. Now, a lot of money can be sent, but that's very different from Americans dying in that war. And even with the money being sent, it is now not a particularly popular position in the Democratic Party, certainly not within the Republican Party, in which they railed very strongly against that. So even that level of support is something that political realities in Washington likely will not allow to continue for some time. In fact, had there not been the October 7th attacks, I believe that the United States would have stopped funding the war in Ukraine about 6 or 7 months ago. Because the trajectory on that situation was such that you could clearly see, and I'm mentioning this based on direct conversations with members of Congress on the Democratic side, who were planning to vote against more money for Ukraine before October 7th. But after October 7th, the political situation changed and they voted in favor of it. But prior to that, they were already prepared to start putting pressure on Biden from the Democratic side to move towards diplomacy. So I think we've seen clearly that there are limitations that are imposed because of geopolitical realities that is forcing the United States in the opposite direction. The more you have a confrontational approach, however, and the more violence there is in the region, the more it tends to help those who actually want to get back into the Middle East militarily, because their argument is, see, when we are withdrawing, chaos erupts. Eventually that chaos will come to the United States. So we have no other choice but to be actively involved from the very outset and get re-engaged militarily in the region. آقای پارسی، من اگه بخوام سوالو کاملا از زاویه سیاستگزار و تصمیم گیر ایرانی بپرسم، الان تصمیم گیر ایرانی در برابر اسرائیل
دارای مسئله بازدارندگیه، یعنی به صورت خیلی فوری دچار بحران‌هایی هستش که احتمالاً اگر هزینه مشابه به طرف مقابل تحمیل نکنه دارایی‌های خودش رو در داخل منطقه از دست میده. شما می‌فرمایید که ما این ایده‌ای که جماعت متقی فرمودن که به صورت کامل دیپ استیت آمریکا حامی حالا به صورت مستقیم یا غیر مستقیم مداخله نظامی هست، جنگ‌های منطقی جنگ‌های منطقی و آشوب و گسترش بحران. بله. شما میفرمایید که یه تحولی در چند دهه اخیر به خصوص در سالهای اخیر اتفاق افتاده که ممکنه به واسطه اون فشار عمومی آمریکا از اون سیاست سابق دست بکشه. حالا از موضع تصمیم گیری که در ایران حضور داره، با توجه به این که بالاخره چند ماه اخیر هم قدرت لابی اسرائیل حداقل در پرونده اسرائیل خیلی به شدت خودش رو نشون داده و علیرغم خشونت‌هایی که بوده همچنان حمایت ادامه پیدا کرده، چجوری میتونه گزینه دوم رو که یه گزینه احتمالی و ممکن هست از نظر شما، به قول شما یه نوانسیه که ممکنه یه ظرافت‌هایی که نیاز به توجه بهش هست، چجوری میتونه نسبت به اون گزینه اول که یه ضرورت فوری و عینیه ترجیح بده؟ Thank you. I think the critical thing here, first, of course, is that not allow this situation to escalate into a full-scale war. And I think based on what Tehran has done so far, it's very clear. I would say Tehran has shown a tremendous amount of restraint. This is not something that anyone in Washington necessarily would give it credit for, but it's clear for everyone to see that it had, if it wanted to have a direct confrontation with Israel, then it had more than 10 months of opportunities to do so, and it's clearly chosen not to do so. The manner in which the retaliation in April took place was also very clear because it was very precise. It was communicated with great precision, precisely for the reason of making sure that there wasn't interpreted as an escalatory move and that Iran didn't want to go in that direction. The same thing was now seen just days yesterday with Hezbollah's response. And the fact that Hezbollah responded separately from Iran, I think further indicates that there is no desire for any further escalation. So on that side, I think that is the right approach. There is a, decision makers will clearly feel the urge of restoring deterrence, but to make sure that that doesn't lead to an escalatory direction. So that part, I think, is quite clear. The other part of it is how you then take the situation and reinforce the positive impulses that exist. And this is where I think Tehran has actually been quite it's pursued a strategy that has been rather counterproductive. It has put such a high premium on the idea of talking to the United States as if it's a concession to the US, that it has deprived itself from significant opportunities to be able to communicate its intent, inform policymaking in Washington, but also better understand Washington's calculations as well. The two sides are looking at each other from a very far distance. So much of the analysis ends up being guessing games rather than actual processes in which it can test and verify its hypotheses, its thesis, by actually having that type of a communication. I think this is a very crucial moment now. I'm very pleased to see that Dr. Pezeshkian has made it clear that he wants to see renewed diplomacy between the United States and Iran. And as I read it, there was no caveat as to whether it depended on whether it would be Trump or whether it would be Kamala Harris or Joe Biden. The diplomacy has to be seen just as much on the American side as on the Iranian side, not as a concession, but as a crucial tool of maximizing the maneuverability and the interest of each state. Both states have unfortunately not utilized it. And as a result, a common interest that actually does exist between the two, one in which the United States clearly, in my view, has an interest of having a much lesser military footprint in the region, not be involved in all of these different conflicts, not allow itself to be dragged into additional conflicts. That actually can be satisfied with some degree of cooperation, not only with its partners, but also with Iran, in order to make sure that an American transition out does not lead to chaos, does not lead to a situation in which the United States would feel that it is losing out to China, etc.
But the conversations, to the best of my knowledge, are not taking place because the diplomacy is at such a substandard level at this point that the opportunity to explore these nuances, explore the common interests, frankly, are not even being taken advantage of. جناب آقای پارسی تو بخش اولیه مخالفتی که با حضرت عالی داشتن این بود که ما میتونیم نشانه‌های یه تغییر اساسی نسبت به اون رویکرد همیشه ثابت مواجهه نظامی مستقیم یا غیر مستقیم به قول شما نیابتی رو ببینیم و از این فرصت باید بشه استفاده کرد. تو پاسخ به سوال دوم هم ایشون تاکید داشتن که مخصوصا دولت آقای پزشکیان که این رویکرد دیپلماتیک رو از خودش بروز داده باید بتونه از این ظرافت‌ها استفاده بکنه برای اینکه اون مسیر پرخطرتر رو ایران طی نکنه و از نظر ایشون ممکن هم هست این مسیر. حالا با توجه به که بحث به این نقطه رسید، دولت آقای پزشکیان خب اعلام کردن که علاقه‌مندن کنترل تنش بکنن در فضای بین‌المللی. آقای عراقچی هم اعلام کردن یه جوری صحبت از مرگ برجام کردن. آیا ما میتونیم با توجه به این تنشی که در منطقه وجود داره و این سه‌ضلعی ایران، اسرائیل و آمریکا صحبت از یه نوع مسیر دیگه، یه فضای دیپلماتیک با محوریت موضوعات منطقه بکنیم به عنوان مقدمه‌ای برای شکلگیری نوع جدیدی از مراوده ها؟ و فکر میکنید این مؤثر باشه؟ من فکر میکنم مهمترین چالش ایران و امریکا غنیسازی هسته‌ای نیست، چون ایران به یه سری تعهدات خودش در رابطه با آژانس پایبند. نکته بعدی اینی که غنیسازی رو در مقیاس 60% متوقف کردیم و نکته بعدی اینه که علی‌رغم این که امریکا به تعهدات خودش عمل نکرده در ارتباط با برجام، ایران این آزادی عمل نسبی رو به بازرسان آژانس داده که حداقل در ارتباط با اون سیفگاردی که پادمان هسته‌ای بتونه نظارت داشته باشه. طبیعی است وقتی که برجام کارکردش رو از دست بده، پروتکل الحاقی 93 به اضافه 2 هم کارکرد چندانی نخواهد داشت. من یعنی کاملا برای خیلی از افراد این مسئله قابل درک بود که برجامی که آقای عراقچی و همکارانشون در وین تنظیم کردند به خاطر اینکه موازنه درش وجود نداره، در نتیجه کانتینیوتی هم نخواهد داشت. یعنی آقای عراقچی خیلی دیر به این مسئله پی برده که برجام دیگه قابل احیا نیست. برجام از اون زمانی که تنظیم شده بود در درون خودش مرگش قابل پیش بینی بود. خب به چه خاطر قابل پیش بینی بود؟ به خاطر اینکه موازنه توش وجود نداشت. امروز طبیعی است که اون موضوع رو نه امریکایی‌ها پیگیری میکنند و نه ایران. چرا؟ چون هم امریکایی‌ها راضی‌اند از اینکه از برجام خارج شدند، به این دلیل که تحریم‌ها رو دارن روی ایران اعمال میکنند و این تحریم‌ها تأثیر خودش رو در اقتصاد جامعه ایرانی و در ادراک نسل جدید به نوعی به جا گذاشته. درسته که این تحریم ها موازنه قدرت رو تحت تأثیر قرار نداده و درسته که اراده ایران به لحاظ مقاومت در برابر سیاست‌های تهاجمی امریکا هنوز باقی مونده، ولی طبیعی است که این تحریم‌ها تو حوزه اقتصاد تأثیر خودش رو به جا میگذاره. جنگ غزه هم در یه مرحله تاریخی پایان پیدا میکنه. نکته‌ای که وجود داره اینه که بعد از جنگ چه موازنه جدیدی به وجود خواهد اومد.
یعنی این جنگ غزه بر ادراک و پرسپشن سید حسن نصرالله چه تأثیری رو به جا میگذاره؟ این جنگ غزه در ادراک و رویکرد مقامات ایرانی و رهبران راهبردی ایرانی چه تأثیری رو به جا میگذاره؟ بحث مربوط به اگر موافقیم عذرخواهی میکنم در موضوع برجام و اینکه این چقدر امکان ادامه داره به عنوان زمینه‌ای برای روابط با آمریکا، با توجه به اینکه آقای پارسی هم زبانشون رو اتمامه، اگر در قالب جنبندی جناب پارسی شما بفرمایید اون چارچوبتون که آیا این مسیر قابل ادامه هست یا نه، آیا میتونه با یه موضوع مورد علاقه طرفین در بحث منطقه جایگزین بشه، آیا این مسیر بهتری هست یا نه، اگر بفرمایید جمع‌بندی داشته باشیم به خاطر محدودیت زمانشون و بعدم جمع‌بندی حضرت عالی. بله حتما. خیلی ممنون. I think it's a very important question, and I think we have to, in my view, first recognize that there was nothing inevitable about the collapse of the JCPOA. I think had Trump not pulled out of it, and if that issue had managed to really settle and cement, it would have lasted at least 10 years. There would obviously be new tensions adding onto it, and for an agreement of this kind to last 10, 15 years is not necessarily a bad track record. But now it's very clear that it is the foundations, the core give and take of the JCPOA no longer suits Iran, no longer suits the other countries. Restoring it in its old format was already an impossibility a year ago. Today, it's even more difficult because the general geopolitical situations have changed. You don't have a unified P5+1. The US and Russia and China are not on the same side of this. So this will actually have to move towards a direct negotiations between the United States and Iran. And I would argue that if you want a deal that lasts longer, it actually has to be a bigger deal, not a smaller deal. Now, I can see a smaller deal take place because of political necessity and limitations, in which neither side has the political capital and will to muster the larger type of concessions. But such a deal would only last for a brief period of time before it would collapse as well. If you want a larger deal, what I would argue for is that you actually need to go to the core of the matter that was missing in the JCPOA, which was, as long as American primary sanctions are not lifted, the secondary sanctions relief ends up becoming very questionable. So we saw, for instance, that a lot of different European and other companies had hesitations going into the Iranian market, fearing that the JCPOA would collapse or fearing that Congress would impose new sanctions on them. The only thing that truly gives a European company confidence that what its engagement in the Iranian market is, that it is legal and not politically risky, is if it knows that it's doing the same thing as an American company in Iran. That's the only protection that actually would provide a type of sustainable engagement by the Europeans. Moreover, if you have primary sanctions relief, that means that you have now suddenly created a political constituency in the United States, much stronger than the previous political constituency for the JCPOA, that will fight for this sanctions relief to remain in place. And that is the American business community. The American business community had no gains from the JCPOA, with the exception of Boeing, which was written into the JCPOA. Other American companies, and I can tell you, having spoken to several, had tremendous interest going into the Iranian market, but there was nothing in the JCPOA that really gave them a pathway in. And as a result, when Trump was pulling out, the American business community, again, with the exception of Boeing, did not put forward any resistance. If you have a larger deal that also entails primary sanctions relief, you will change the landscape in Washington in terms of, do you want to keep this deal or not? But to get to primary sanctions relief, that also means that there needs to be larger concessions from the Iranian side towards the United States, whether that would be on the nuclear front with perhaps longer restrictions, smaller number of centrifuges or more intrusive inspections, or whether it would actually be other forms of concessions on regional policy, which I think most likely will be what will be required, remains to be seen. But the choice is
clear. It's either a smaller deal that just keeps the tensions from blowing up, and every 2 or 3 years they need to be renewed because it will not be sustainable enough, or a much larger deal directly with the United States that truly seeks to resolve this matter in a way that creates strong constituencies on both sides to keep that deal in place. بسیار خوب. جمع‌بندی شما رو اگه بخوام داشته باشیم جای متقی، جای پارسی پیشنهادشون اینه که اگر ایران بخواد یه دیل جدیدی، معامله جدیدی با آمریکا داشته باشه، باید عرصه گسترده تری داشته باشه، شامل تحریم‌های اولیه آمریکا هم علاوه بر تحریم‌های ثانویه بشه و از طرف دیگه آمادگی داشته باشه که هم محدودیت‌های بیشتری رو فعالیت هسته‌ای بپذیره و البته مسائل منطقه‌ای رو هم شامل بشه که احتمالاً ممکن‌تره. شما در قالب جمع‌بندی اگه بخوایم بفرمایید که به نظر شما چنین چارچوبی ممکن هست و به حال ایران مفید هست یا نه، جمع‌بندیتون به چه صورته؟ نگاه کنید، در وضعیت فعلی ایران به قدرت به اندازه ضعیف نشده که خواسته باشه سیاست‌های امریکا رو در ارتباط با نظارت‌های بیشتر و محدودیت‌های بیشتر تو حوزه هسته‌ای بپذیره. نکته دوم این که هنوز در محیط منطقه‌ای ایران دست بالا رو نسبت به اسرائیل، نسبت به کشورهای منطقه و نسبت به ایالات متحده داره. ایران درسته که آسیب پذیره و اما از قابلیت لازم برای کنش عملیاتی وجود داره. ایران قابلیتش مبتنی بر بازدارندگی نیست، اما این قابلیت رو داره که بتونه اقدام متقابل رو به انجام برسونه. طبیعی است که امریکا و ایران بهترین گزینه‌شون پیدا کردن یه راه حلی هستش که منجر به تعادل بشه. فضای فعلی منطقی فضای آشوبه. فضای آشوب زمانی به تعادل منجر میشه که یک جنگ، یک بحران، یک ستیزش بتونه معادله قدرت رو تا حدی تحت تأثیر قرار بده. امروز پزشکیان همانند اون فضای سیاست اعلامی است که در امریکا وجود داره، روی کردش بر تنش‌زدایی، بر اعتماد سازی، بر همکاری های متقابله. اما نکته‌ای که وجود داره اینه که چه تفسیری از تنش‌زدایی امریکایی ها دارند و ما داریم، چه تفسیری از اعتماد سازی امریکایی ها دارند و ما داریم. امریکایی ها یک نوع سنت یونیلاترالیسم رو دارند. در حوزه های مربوط به برجام هم این مسئله رو نشون دادن. طبیعی است که تفکر ایرانی در ارتباط با سیاست های آمریکا در دوران های مختلف، از کودتای 28 مرداد تا خروج از برجام و عدم موازنه در فضای منطقه‌ای جنگ غزه آسیب جدی دیده. بنابراین ذهنیت ایرانی ذهنیتی نیست که در فضای جدید به یک معامله بزرگ اون مشابه آن چیزی که در روابط چین و آمریکا در دهه 1970 به ویژه 1975 به وجود اومد شکل بگیره. امروز اختلافات و تفاوت‌ها بسیار زیاده. امریکایی ها هم سیاستشون این نیست که ایران بتونه تبدیل به یک بازیگری بشه که مبتنی بر قابلیت ژئوپلیتیکیشه. امریکایی ها عموما قابلیت ژئوپلیتیکی ایران رو نفی میکنن، به همون گونه‌ای که اسرائیلی ها نفی میکنن، به همون گونه‌ای که ممکنه برخی از کشورهای عرب قدرتمند در محیط منطقه‌ای نخواسته باشن بپذیرن که ایران به لحاظ تاریخی، به لحاظ جغرافیایی، به لحاظ انگیزشی و به لحاظ ابزاری چه قابلیت‌هایی داره. ایران به گونه‌ای نیستش که غیر قابل چشم پوشی باشه، به همان گونه‌ای که امریکا یک واقعیت قدرت به عنوان یک نیروی موازنه دهنده در محیط منطقه است. بنابراین
فضا به سمت یک نوع تعادل و تعامل پیش میره، اما این تعاملش روی انتظاری که ایران داره از تعامل اینتراکشن، انتظاری که امریکایی ها دارن اینگیجمنت. بین این دو روی کرد به نوعی تفاوت بسیار زیادی وجود داره. ولی من مطمئن هستم که بعد از جنگ غزه یک فضای جدیدی در سیاست‌های ایران و امریکا ایجاد میشه، اما یک معادله پرشدت، یه معامله بزرگ همچنان خارج از دسترس. آره، امروز در دسترس نیست. نه تنها زمینش در ایران وجود نداره، امریکایی ها هم نه جمهوری خواه و نه دموکرات ها، به ویژه دموکرات ها تمایل چندانی ندارن. من بعید میدونم که در انتخابات نوامبر 2024 ترامپ پیروز بشه، ولی اگر ترامپ پیروز بشه اون از قابلیت ریسک پذیری بیشتری برخورداره برای اینکه یک فضای تعامل سه‌جانبه امریکا، ایران، روسیه ایجاد بشه و بسیاری از این بحران‌های منطقه‌ای مثل جنگ اوکراین یا جنگ غزه و بحران خاورمیانه در یک وضعیت تعادلی جدید قرار بگیره. روی کردی که دموکرات‌ها دارن و احتمال پیروزی کامالا هریس هم بسیار زیاده. ادامه این وضعیت بالانسینگ در حمایت از اسرائیل و فروش تسلیحات و یک نوع موازنه مسلح، یعنی من میخوام این رو بگم که اگر در یک مقطع زمانی صلح مسلح منجر به این شد که به جنگ در روابط بین الملل مهار بشه، این موازنه مسلح فعلی زمینه بسیاری از جنگ‌های منطقه‌ای جدید رو در رویکرد دموکرات‌ها به وجود میاره. بسیار خوب، خیلی متشکرم جناب پارسی، جناب متقی. به نظرم تا حد خوبی هم تو سطح دیپلماتیک هم تو سطح اصطلاحاً بازدارندگی و اون روابط سخت نظامی ابعاد مختلفی که توی این مسئله بود رو بررسی کردیم، هم از زاویه ایران هم از زاویه اسرائیل و هم آمریکا. خیلی متشکرم، زحمت کشیدید. متشکرم جناب پارسی، برای بنده قابل استفاده بود. امیدوارم برای بیننده ها و شنونده هم در آینده قابل استفاده باشه. منم خیلی خوشحال شدم. شب خوبی و بر اساس تایم آقای پارسی صبح خوبی برای من بودش و من مطمئنم که رویکردهای آقای پارسی در امریکا میتونه تأثیر گذار باشه. باید دونست که ایران جهتگیریش ادامه تعارض نیست. ایران میخواد به یک صلح متوازن دست پیدا کنه. عبور امریکا از برجام و جنگ‌های جدید چالش‌های بزرگتری رو به وجود میاره. من امیدوارم افرادی مثل آقای پارسی بتونند در اون عرصه سیاست گذاری در امریکا بتونند تأثیر گذار باشند. بسیار عالی، متشکرم جناب پارسی. متشکرم، خیلی خوشحال شدم. سلامت باشید. خدا نگهدارتون.